اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. والفجر، سوگند به صبح. وليال عشر، و به شبهای دهگانه. والشفع والوتر، و به زوج و فرد. واللیل اذا یسر، و سوگند به شب هنگامی که حرکت می کند و می رود. هل فی ذلک قسم لذی حجر، آیا در این چیزها سوگندی برای صاحب خرد نیست؟ الم تر کیف فعل ربک بعاد، ای پیامبر، آیا ندیدی که پروردگارت با قوم عاد چه کرد؟ ارم ذات العماد، ارم که دارای ستونها و قامت بلند بودند. التي لم يخلق مثلها في البلاد، که همانند آن در شهرها آفریده نشده بود. و ثمود الذين جابوا الصخر بالواد، و نیز قوم ثمود، آنهایی که صخره‌های سخت را از کنار وادی می تراشیدند و برای خود خانه می ساختند. و فرعون ذی الاوتاد، و فرعون صاحب میخها، الذين طغوا في البلاد، همان کسانی که در شهرها طغیان و سرکشی کردند. فاکثروا فیها الفساد، پس در آنها بسیار فساد به بار آوردند. فصب عليهم ربك سوط عذاب، آنگاه پروردگارت تازیانی عذاب را بر آنان فرو آورد. ان ربك لبالمرصاد، یقینا پروردگار تو در کمینگاه است. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، پس اما انسان هنگامی که پروردگارش او را بیازماید و او را گرامی دارد و به او نعمت بخشد مغرور می شود و می گوید پروردگارم مرا گرامی داشته است. و اما اذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي اهانن، و اما هنگامی که او را بیازماید پس روزیش را بر او تنگ گیرد ناامید می شود و می گوید پروردگارم مرا خوار کرده است. كلا بل لا تكرمون اليتيم، هرگز چنین نیست که شما میپندارید بلکه یتیم را گرامی نمیدارید. ولا تحاضون على طعام المسكين، و یکدیگر را بر اطعام مستمندان ترغیب و تشویق نمی کنید. و تأکلون التراث اکلا لما، و میراث را حریصانه می خورید و حق دیگران را نمی دهید. و تحبون المال حبا جما، و مال و ثروت دنیا را بسیار دوست دارید. كلا اذا دكت الارض دكا دكا، هرگز چنین نیست که شما گمان می کنید هنگامی که زمین سخت در هم کوبیده شود و هموار گردد. و جاء ربك والملك صفا صفا، و پروردگارت برای داوری بیاید و نیز فرشتگان صف در صف بیایند.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. و در آن روز جهنم را بیاورند. در آن روز انسان متذکر می شود و اما این تذکر چه فایده‌ای برای او دارد؟ یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. میگوید ای کاش در دنیا برای این زندگیم چیزی از پیش فرستاده بودم. فیومئذ لا يعذب عذابه احد. پس در آن روز هیچ کسی همانند عذاب او عذاب نمی کند. ولا یوثق وثاقه احد. و هیچ کس همچون بند کشیدن او کسی را بند نکشد. یا ایتها النفس المطمئنه. ای روح آرام یافته، ارجعی الى ربک راضیة مرضیه. به سوی پروردگارت بازگرد در حالی که تو از او خوشنودی و او از تو خوشنود است. فادخلی فی عبادی. پس در زمره بندگان خاص من درآی. وادخلی جنتی. و به بهشت من وارد شو.